خدا بدش میاد از کسی که با مهربانی خدا بی‌اعتنا برخورد کنه. مثلا در این آیه قرآن می‌فرماد ادعونی استجب لکم، بخوانید مرا تا اجابت کنم شما رو. یه جلوه مهربانی دیگه. آقا بخونید من جوابتون رو بدم. بلافاصله تو همین آیه ببینید خداوند متعال چی می‌فرماد: ان الذين یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جهنم داخرین. کسانی که تکبر می‌ورزن از دعا کردن، من اونها رو با خواری به جهنم میبرم. بهت دارم میگم عزیز من بگو من اجابت کنم. یه حالا باشه بعدم. اینو خدا اسمشو میگذاره استکبار از عبادت. اصلا عذاب جهنم میدونید برای چیه دیگه؟ برای این نیست که یه سری مقررات گذاشتن شما اونا رو زیر پا گذاشتید. مگه خدا پلیس و قوانین راهنمایی رانندگیه؟ نه، برای اینکه جسارت ورزیدن به یه مهربان این عذاب داره. به لفظ جلاله سوگند خوردن معصوم، فرمودن از گناه نجات پیدا نمیکنه مگر کسی که اقرار کنه به گناه. بگو مشکلت چیه؟ فهمیدی؟ اگه فهمیدی بگو من نجاتت بدم. حالا ما میخوایم بگیم خدای ما مشکلمون اینه که ایمان نیاورده ایم به مهربانی تو، به رحمت تو معرفت نداریم و به آن توجه نداریم و از آن بهره برداری نمی کنیم. من کلا زندگیم بی‌اعتنایی به مهربانی توه. تمام نگرانی هام بی‌اعتنایی به مهربانی توه. تمام افسردگی هام، تمام دلبستگی هام به هر چیزی بی‌اعتنایی به مهربانی توه. وجود که ذنب لا یقاس به الذنب. وجود من گناهه، وجود من شده. من از این وجودم چجوری استغفار کنم؟ مثلا زندگی میکنم به خاطر نفهمیدن مهربانی تو. من اطمینان ندارم تو مهربانی و روزی من رو میدی. به خاطر خلاقیت، به خاطر انجام دستور تو و رضایت تو نمیرم کار بکنم. میگم برم کار کنم گشنه میمونم. بابا این حرفا چیه؟ بزن کنار. من اصلا زندگیمو تعریف کردم با بی ایمانی به مهربانی تو. با این و اون دعوا میکنم به خاطر بی ایمانی به مهربانی تو. فکر میکنم یه چیزی از من میکنن. حسودی میکنم به خاطر بی ایمانی به مهربانی تو. فکر میکنم سهم منو کس دیگه داره میخوره. خدا من سهمتون رو نگه داشتم. چرا حسودی میکنی؟ ولشون کن. احساس کمبود محبت میکنم به دلیل عدم ایمان به مهربانی تو. احساس تنهایی میکنم به خاطر عدم ایمان به مهربانی تو. میرم دنبال سرگرمی های بیخود به دلیل اینکه ایمان ندارم به مهربانی تو که از مهربانی تو لذت ببرم. میرم جای دیگه لذت ببرم. من هم ایمان ندارم به مهربانی تو و الا بچه خوبی می شدم. اگر ایمان بیاریم به مهربانی خدا چه اتفاقی می افته؟ یه دفعه همه رفتارهای خدا رو از سر مهربانی می بینیم. ستاره های آسمون رو می بینیم اشکمون جاری میشه. کوه و دشت و صحرا رو می بینیم اشکمون جاری میشه. کودکی رو میبینیم اشکمون جاری میشه. پیرمردی رو میبینیم گوش پشت عصا زنان داره اشکمون جاری میشه. خدایا تو اینا رو همه رو دوست داری، تو اینا رو همه رو آفریدی، تو اینا رو همه رو روزی میدی. پرنده ها رو میبینیم بال میزنن اشکمون جاری میشه. زندگی میکنیم زندگی میکنیم. مشکلمون اینه که ایمان نیاورده ایم به مهربانی تو، به رحمت تو معرفت نداریم و به آن توجه نداریم و از آن بهره برداری نمی کنیم. من هم ایمان ندارم به مهربانی تو و الا بچه خوبی می شدم.